رمز پیروزی توکل به خدا، حسن ظن به خدا، اعتماد به خدای متعال و حفظ وحدت و پیوستگی است. این رمز پیروزی است و تداوم حرکت. مواظب باشید عزیزان من، فرزندان من، دشمن حرکت شما رو متوقف نکنه. خدای متعال به پیغمبرش در 2 جای قرآن می‌فرماید فاستقم کما امرت، واستقم کما امرت. یک جا فاستقم، یک جا واستقم کما امرت. استقامت کن. استقامت یعنی ایستادگی کردن، ادامه دادن، راه رو دنبال کردن، متوقف نشدن. این رمز کاره، باید پیش بریم.